به نام خداوند هستی و کائنات. سلام عرض می کنم خدمت شما بینندگان عزیز شبکه جهانی کلمه. امیدوارم هر جایی هستید صحیح و سالم و سلامت باشید. مردم عزیز ایران، هموطنان عزیز که هر روز منتظر آزادی و بیرون رفت از این فلاکت هستید. ما هم چشممون به امید خداست و امید داریم که حتما روزی این ظالمان به زیر می افتند و خداوند ما را تنها نمیذاره. مطمئن باشیم که این ظالمان دیگه آخراشونه. واسه همین فشار آوردن. خیلی دارن زورشونه میزنن که بمونند، اما نمیتونن با اراده مردم هیچ کاری بکنند. مردمند که میتونن تعیین سرنوشت بکنند، تعیین سرنوشت خودشونو بکنند و هیچ کسی نمیتونه براشون تصمیم بگیره. نه کمک خارجی میتونه سرنوشت مردم رو تعیین کنه و تغییر بده، نه حکومتی دیکتاتور میتونه اراده خودشو بر مردم تا ابد تحمیل کنه. تاریخ اینو به ما نشون داده، سنت خدایی اینو به ما نشون داده و ظالم ستمگر هیچ وقت نبوده که تا سر بمونه. متاسفانه هر روز خبر ناگواری میشنویم و این روزها خبر زندانی شدن برادران نیکبخت در گلپایگان و خصوصا خبر تایید حکم اعدام 2 از این برادران فضل الله و هادی متاسفانه ما ناراحت کرده و خصوصا جگر خواهراشون رو به درد آورده و هر جایی که گیر بیارن درد دل خودشون میکنن. ما هم به خاطر اینکه وظیفه هموطنی و برادر خودمون به جایگاه بیاریم از ایشون دعوت کردیم که بیان و حرفاشون رو بزنیم. خانم نسرین نیکبخت یک کلیپی رو فرستادن، اگر آماده است اتاق فرمان لطف کنید پخش کنید. درود بر همگی. من نسرین نیکبخت هستم، خواهر زندانیان سیاسی نیکبخت از گلپایگان که همکنون در زندان دستگرد اصفهان هستند. رژیم منحوس جمهوری اسلامی مدتی است که برای برادرانم حکم اعدام صادر کرده است و فشار بسیار شدیدی به خانواده در ایران وارد می کند که از طریق آنها من و خواهر بزرگترم نیکی نیکبخت این مسئله را رسانه‌ای نکنیم. با این وجود من و نیکی همانطور که از روز دستگیری برادرانم در رسانه‌ها صدای آنها بودیم، اطلاع رسانی در مجامع بین‌المللی را ادامه خواهیم داد. به تمامی افرادی که تحت تاثیر این فشارها قرار گرفتند و در زمین جمهوری فاسد اسلامی بازی می‌کنند، هشدار می‌دهم که اگر باد بکارند طوفان درو می‌کنند و اعلام می‌کنم من و نیکی و تمام اعضای خانواده تماماً از فعالیت‌های سیاسی برادرانم خصوصاً محمد نیکبخت حمایت می‌کنیم و صدای آنها خواهیم بود. به عاملین جمهوری اسلامی از جمله اطلاعات گلپایگان هشدار می‌دهم که این رژیم رفتنی است. همانطور که دیکتاتور سوریه اسد موقع فرار حتی نزدیکانش را هم با خودش نبرد، شما مهره‌های سوخته هم جا خواهید ماند. گلپایگان شهرستان کوچکی است. ما مشخصات و اطلاعات شخصی شما را می‌دانیم و در فردای آزادی شما و خانواده‌تان کیفر خواهید دید. به امید آزادی. از خداوند می‌خوایم که ستمگران را دیگه تحمل نکنه. جداً که هر روز جگر ما رو به در میارن. از خانم نیکی کریمی نیکبختم خواهش میکنم بیان خودشون بفرمایند در مورد برادرشون. بفرمایید. درود بر هموطنان عزیزم و همینطور بینندگان عزیزتون. من نیکی نیکبخت هستم و همونطور که می‌دونید خواهر زندانی سیاسی هستم داخل زندان دستگرد اصفهان که متاسفانه با خبر شدیم که چند روز پیش حکم اعدام هادی و فضل الله نیکبخت تایید شده. حدوداً 1 سال هست که هادی و فضل الله داخل زندان هستند و محمد هم نزدیک 3 ماه هست که داخل زندان دستگرد اصفهان بند سلامت زندان دستگرد اصفهان که بند زندانیان سیاسی هست قرار داره و بلا تکلیف
با پیگیری هایی که ما انجام داده بودیم برای هادی و فضل الله به ما گفته بودن که حکم 1 الی 5 سال بهشون تعلق میگیره و حتی اجازه نداده بودن که وکیل براشون بگیریم. یک وکیل تسخیری برای اینها انتخاب کرده بودن و به خانواده گفته بودن که حکم 1 الی 4 سال بهشون داده میشه و نیز حدوداً 2 هفته پیش که خانواده مراجعه کردن به خانواده گفته بودن که اطلاعات سپاه و امام جمعه گلپایگان محمد تقی کرامتی دست روی این پرونده گذاشته و گفتن که فعلا حکم متوقف بشه بعد از پایان جنگ. ولی خب متاسفانه همین نزدیک 1 هفته پیش هادی به ما اطلاع داد در خبری کوتاه که حکم اعدامشون تایید شده. من همینجا میخوام خبررسانی کنم که چند روز پیش برادرای من را حفاظت اطلاعات خواسته بود که گفته بود چرا خواهر شما نیکی نیکبخت اطلاع رسانی میکنه، بهتره بهش بگین ساکت باشه. اگه ساکت بشه ما میتونیم این حکم رو بشکنیم یا حتی تخفیف بدیم در این حکم. اگه ساکت نشه این حکم سنگین‌تر میشه. من همینجا این سوال رو دارم، آیا حکم سنگین‌تر از اعدام هم مگر داریم در این حکومت کثیف آخوندی؟ بعد از طرف برادرای من جواب داده بودن که ما هیچ تأثیری نمیتونیم رو نیکی داشته باشیم، نیکی خودش این کارها رو انجام میده و ما نمیتونیم هیچ تأثیر رو نیکی داشته باشیم. و از طریق برادرای من نتونسته بودن که من رو متوقف کنن، در نتیجه از طریق خانواده اقدام کردن و مخصوصا خانم‌های هادی و فضل الله تحت فشار قرار دادن که به نیکی اطلاع رسانی کنید که این کار رو متوقف کنه وگرنه حکم به همسرای شما اجرا میشه. و متاسفانه خیلی من تحت فشار بودم این چند روز ولی خب من همین الان از همینجا دارم میگم که من با تمام توان ادامه میدم و هیچ نیرویی نمیتونه منو از این کار مانع کار من بشه و امیدوارم که بتونم به نتیجه برسم و پاینده ایران. سپاس بیکران. خواهش میکنم، ما از شما سپاسگزاریم. به هر حال هم وظیفه هموطنی و هم وظیفه خواهریتون دارید به جا میارید. بسیار از شما سپاسگزارم و منم از شما میخوام که به این کار ادامه بدید، چون متاسفانه جمهوری اسلامی، همینطوری که شما فرمودید، اصلا نه جمهوری نه اسلامی، آخوندی، حکومت آخوندی اصلا و ابدا به هیچ وعده‌ای و به هیچ عهدی پایبند نیست و همش دروغ میگه و اصلا و ابدا اینجوری نیست که میگه اگر رسانه‌ای نکنی شاید کاری بکنیم. این تجربه نشون داده. به هر حال من شما رو تشویق میکنم و امیدوارم که پایدار باشید. ممنونم و با شما خداحافظی میکنم. خدا نگهدار. در ادامه برنامه با آقای رضا حسین‌بر، فعال سیاسی بلوچ، و خانم افسانه رحیمی موضوع ادامه میدیم، عضو کمیته مرکزی سازمان خبات کردستان ایران. فعلا آقای حسین‌بر فکر کنم تشریف نیاوردن. از شما شروع میکنیم خانم رحیمی. حزب خبات کردستان یکی از احزاب فعال کردستان ایران و از اول انقلاب هم که وجود داشته. ابتدای مقدمه‌ای بگم، اونم این که بسیاری از مردم ایران از همون اول فهمیدند که این انقلاب مردمی نیست، چیزی نیست که مردم میخوان و یک انقلاب آخوندیه با یک ایدئولوژی خاص که ادعای دین میکنه ولی فقط ازش به عنوان ابزار استفاده میکنه. کردها کسایی بودند که اینو از اول فهمیدند و قبول نکردند و فهمیدند که اینا هم مثل حکومت پیشین دیکتاتور هستند و میخوان تنها و تنها خواسته های خودشونو به کرسی بشونند و همین کارم کردند و مردمو به این کشوندن که همه خبر دارن. حالا در مورد فعالیت خودتون، فعالیت حزب خبات کردستان و به صورت خصوصی خاص و به صورت عام فعالیت کردها و اپوزیسیون ایرانی یه توضیح برای ما بدید. بفرمایید. با سلام و درود خدمت شما و بینندگان محترم. درود میفرستم به روان پاک شهدای راه آزادی و همچنین شهدای اخیر سازمان خبات کردستان ایران، کاک فخرالدین مرادی و کاک اقبال صالح پور. بله، همون طور که شما فرمودید این رژیم نه جمهوری و نه اسلامی و رژیمیه که از همون ابتدای به قدرت رسیدنش
در صدد سرکوب مردم جامعه و ملیت‌های ایران بر اومده. ما به عنوان سازمان خواط کردستان به عنوان بخشی از پیکره تحت ستم ملت کرد و جامعه اهل سنت در این بازه زمانی نقشی فراتر از یک نیروی سیاسی در واقع ایفا می‌کنیم. همونطور که شما هم در جریان هستید، در واقع جنگ 40 روزه و فروپاشی رأس هرم استبداد یعنی مرگ خامنه‌ای و هلاکت تقریبا 150 یا بگیم بیشتر از سران سرکوبگر رژیم ثابت کرد که اون مرکزگرایی و استبدادی که دهه‌ها کردستان و دیگر مناطق ایران رو زیر تیغ تبعیض و فشار داشت دیگه وجود نداره. نقش ما در این دوران حساس در واقع به نظر من 3 رکن اصلی داره. اول اینکه سازماندهی خشم فرو ریخته، یعنی کردستان و دیگر مناطق و به خصوص مناطق سنی نشین سال هاست که زخم خورده سیاست‌های تبعیض‌آمیز و سرکوب مذهبی و ملی هستند. امروز که رژیم در اوج استیصال به اعدام‌های جنون آمیزی روی آورده، وظیفه ما تبدیل این خشم به یک قدرت سازمان یافته است. یعنی ما نباید اجازه بدیم این اعدام‌ها و حملات جنایتکارانه پهپادی به کمپ خانواده‌های پیشمرگان کردستان فضای رعب و وحشت ایجاد کنه، بلکه اونو به موتور محرکه قیام برای شکستن آخرین حصارهای سرکوب تبدیل کنیم. نقش ما در این میدان رهبری میدانی مبارزاتی است که خودتون در جریانی در طول 47 سال گذشته سازمان خواط و دیگر احزاب کردستان در مبارزه با این رژیم ددمنش بودند. یعنی ما باید راهی رو فراهم کنیم تا بتونیم هویت و کرامت پایمال شدهمون رو از این رژیم دیکتاتور پس بگیریم. دوم اینکه ما هم به عنوان سازمان خواط هم به عنوان ائتلاف نیروهای سیاسی کردستان ایران در این شرایط باید یعنی در شرایطی که دولت مرکزی در تهران به دلیل هلاکت خامنه‌ای و سران اصلیش عملاً دچار فروپاشی مدیریتی شده، ما باید نقش حفظ امنیت و اداره مدنی در مناطق خودمون رو بیشتر به عهده بگیریم. هرچند تا امروز هم به عهده داشتیم و در مناطق کردستان تشکیلات احزاب دیگه کردستان سعی کردن به مردم کمک کنن، اونا رو آگاه کنن و اطلاع رسانی کنن. سازمان خواط با تکیه بر پایگاه مردمی خود به مردم اطمینان میده که فردای سقوط این رژیم ضد بشری نزدیک و در واقع نظمی دموکراتیک سکولار و مبتنی بر حقوق برابر ملیت‌ها برقرار میشه که در اون هیچ کس به دلیل هویت ملی یا مذهبش شهروند درجه 2 محسوب نشه. عرضم به حضورتون سوم این که ما به عنوان نماینده کردها صدای بخشی از جامعه هستیم که دهه هاست برای حق تعیین سرنوشت مبارزه میکنن. امروز نقش ما اینه که به سایر ملیت‌ها و نیروهای آزادیخواه در سراسر ایران پیام بدیم زمان آن رسیده که برای ایرانی دموکراتیک و مبتنی بر همزیستی مسالمت‌آمیز با هم متحد شویم و اجازه ندیم که مرگ خامنه‌ای یا هلاکت سران رژیم فرصتی برای جایگزینی یک دیکتاتور با دیکتاتوری دیگه، منظورم مثلا پهلوی یا هر شخص دیکتاتور دیگه‌ای باشه. بله، ممنونم از شما. بسیار عالی، یعنی به نکات بسیار عالی اشاره کردید، تقریبا خلاصه مطالب گفتید. من سوالات زیادی از شما دارم، حالا بحث عمومی رو بذاریم برای قسمت بعد، ولی باز یک سوال دیگه در مورد حزب خواط دارم، حزب خواط کردستان و در مورد ائتلاف کردستانی. در مورد حزب خواط به عنوان یک حزب اسلامی، به هر حال
از همون اول انقلاب اگر اشتباه نکنم ماموستا شیخ جلال اهل بانه رهبری این حزب رو بر عهده گرفتن و یک حزب اسلام خواه هستن و با وجود این فهمیدن که یعنی ظاهرا اگر واقعا جمهوری اسلامی می بود خب باید ماموستا شیخ جلال با اونا می افتاد، ولی نه ایشون و نه ماموستاهای کرد دیگه تا حالا هم هیچ وقت جمهوری اسلامی رو قبول نکردن، چون این یک حکومت آخوندیه. و اینکه حتی احزاب دیگه، حالا در ائتلاف که هستید بیشتر از حزب‌های دیگه هم خبر دارید که درسته که نام‌های دیگه ای دارن، اما از نظر دینی میخوام اینو از شما سوال بکنم، چه حزب خبات کردستان و چه حزب‌های دیگه چه روی کردی دارن؟ بفرمایید. در واقع ما به عنوان سازمان خبات کردستان باید بهتون بگم درسته که از همان ابتدای تأسیس سازمان خبات به وسیله جناب ماموستا شیخ جلال الدین حسینی اسم سازمان خبات از ابتدا سازمان ملی و اسلامی خبات بوده. منظورم از این چیه؟ برای ما همیشه مسئله ملی و مسئله ملت کرد در اولویت بوده. در اساسنامه ما موجوده که ما به عنوان سازمان خبات به همه ادیان با همه عقاید احترام میذاریم و تمامی مردمی که در کردستان و در جغرافیای کردستان هستند با هر ایدئولوژی یا با هر دین و مذهبی در واقع تحت حمایت حکومت کردستان، حالا حکومت فدرال باشه، خودمختار باشه، خودگردان باشه، هر حکومتی باشه، تحت حمایت اون قرار میگیرن. یعنی یه چیزی که نه صرف این که بگم من چون عضو سازمان خبات هستم دارم این مسئله رو بازگو میکنم، نه، یعنی این یکی از زیبایی های پروگرام سازمان خباته که هر کس با هر نظری، با هر دین و مذهبی تحت حمایت قرار میگیره و میتونه در یعنی بدون هیچ رعب و وحشتی، همینی که الان میبینیم رژیم آخوندی مرتباً مردم اقلیت، ادیان مختلف یا زبانهای مختلف رو سرکوب میکنه. اما ما یعنی در مورد این موضوع از همون ابتدا و تا الانش هم گفتیم هر کسی با هر نظری در واقع قابل احترامه و به نسبت دین مبین اسلام همونطور که خودتون هم اشاره کردید و مردم کردستان ایران تقریباً 80% تا 85% مسلمان هستند، اما به دلیل سیاست‌های آشوبگرانه این رژیم به نام اسلام و ترس و رعبی که در دل مردم ایجاد کرده، یعنی مردم هم تقریباً متنفر شدن از جمهوری اسلامی. اما این اسلام با اسلام ما فرق داره، اصلا از حرف الفش تا یش باید بگم فرق داره. یعنی قرار نیست هر چیزی که اونا انجام میدن، هر جنایتی که انجام میدن به اسم اسلام ما بپذیریم. همه ما میدونیم و واقف هستیم که در دین اسلام بارها اشاره به این شده که اجباری در دین نیست، اما اینا به خاطر عقاید، به خاطر مذهب دارن مردم رو اعدام میکنن، مردم رو شکنجه میدن. کلن در صدد اینن که هر کسی در واقع در جمهوری اسلامی ملیت‌های ایران دو دستن، یا با اونان یا در مقابل اونان. اونایی که در مقابل اونان باید سرکوب بشن، باید مجازات بشن، باید اعدام بشن. متاسفانه همینطوری که گفتید ما میبینیم خیلی از مردم، خیلی از جوانا اسلام گریز شدن، حتی اسلام ستیز شدن به سبب کارهایی که همین حکومت انجام میده و فشاری که بر مردم میاره برای تغییر عقیدهشون، برای اینکه عقیدهشون رو مثلا بروز ندند. خب اگر واقعا از منظورتون اسلام، همونطوری که شما گفتید دین مبین اسلام، نمیترسه حق اگر
یه چیزی حق باشه نمیترسه هر عقیده دیگه جای خودشو داره، حرف خودشو میزنه، انتقاد خودشو میکنه. اسلام جواب داره و بعدم میتونه با بقیه به اصطلاح همزیستی داشته باشه. اما متاسفانه این حکومت کاری کرده که مردم فکر کنن هر مسلمانی که ادعای اسلام داشته باشه حتما با دیگران سر دشمنی داره. یعنی یه تعریفی از مسلمانان کرده، یه تعریفی از اسلام خواها کرده که ما به دیگه یعنی جرئت نکنیم، یعنی مردم جرئت نکنن که بگن حالا به اصطلاح یک کسی که ادعای اسلام داره به اصطلاح یک کاری دستش باشه. اصلا ما شبکه کلمه همه میبینند که همه رو دعوت میکنیم، آزاده بیان هست، البته هیچ توهینی در کار نیست، هیچ کسی به هیچ کسی توهین نمیکنه، اما انتقاد داریم و انتقادا رو میشنویم و بحث هم میشه، هیچ مشکلی هم نیست. قراره در یک مجتمع همه با هم زندگی کنیم و همه نظر خودمون رو بتونیم با خیال راحت بروز بدیم، اما بدون توهین بروز بدیم و بعد هم با هم دیگه زندگی کنیم. اون وقتی که میفهمیم که اسلام واقعا همونطوری که ادعا میکنه لا اکراه فی الدین، هیچ اجباری در دین نیست، همونطوره، نه اونطوری که این حکومت بروز داده. در واقع کاری که این حکومت میکنه برای اسلام نیست و نتیجهش هم کاملا این حرف رو تایید میکنه. نتیجهش اینه که اسلام خواهی در فاصله 47 سال ریزش زیادی داشته. یعنی نه تنها پیشرفت نداشته بلکه ریزش داشته. اینا میگفتن یه انقلاب کردیم و صادراتش میکنیم، اما نه تنها صادرش نکردن بلکه به زور یا به زور پول یک کسایی را به اصطلاح بوق زدند که اینا با ما هستن در آفریقا و کوبا و چین و اینا، ولی خیلی از مردم ایران رو از دین زده کردن. جوانایی هستن که مثلا میان میگن ما مسیحی شدیم، مسیحی بشین مشکلی نیست، ولی چرا؟ میبینیم که دلیلش اینه خب از این حکومت زده شدن، فکر میکنن که نه مسیحیت تموم یعنی آرامش کامل و اسلام یعنی جنگ کامل، و در حالی که اینجوری نیست. نه اون مسیحیت آرامش کامله، نه این اسلام جنگ کامله، بلکه اصلا هیچ ربطی نداره. دین یه چیز شخصیه برای معنویته. اگر به درد زندگیت خورد و زندگیتو خوب کرد، دنیاتو خوب کرد، قیامتت هم خوب میکنه. اگر به درد نخورد یعنی این دین نیست، از خودته. این تفسیرهای از من در آوردی و از جیب در آوردی براش کردی و ضربه به دینم زدی، ضربه به خودت هم زدی. یک سوال دیگه که از شما دارم خانم افسانه رحیمی در مورد کل اپوزیسیون ایرانیه. به نظر شما در این بحبوحه که جنگ شروع شد و مردم یه امیدی داشتن، چون میگفتن ترامپ گفته کمک در راه است، اما حالا هیچ حرفی از کمک در راه است و کمک هست و کمک خواهد بود نیست. و اینکه آیا واقعا باید مردم تکیه کنند بر ترامپ یا بر کمک خارجی یا نه؟ اصلا کمک خارجی نفعی داره برای مردم یا جنگ نفعی برای تغییر وضعیت مردم داره یا نه؟ نظر شما چیه؟ در واقع سوالتون دو سوال بود، باید دو پاسخ بدم. در مورد کمک خارجی یا اینکه کمک خارجی رو مثل اهرم به کار بیاریم برای تغییر رژیم، به نظر من یک استراتژی غلطیه، چون ما به عنوان احزاب کردستان در طول این 47 سال و قبل اونم با مخالفت با دیکتاتوری پهلوی نه یعنی میخوام بگم نه مبارزاتمون در واقع بر مبنای این بوده که کمک خارجی بهمون برسه و نه الانش هم. ما در دهه اخیر به ویژه در دهه اخیر از قیام سال 95 قیام ژینا و الی آخر تا بقیه قیام ها تقریبا 4-5 قیام بوده که مردم کردستان با احزاب خودشون در ارتباط بودند و همونطوری که خودتون در جریانید و تمام مردم ایران اینو فهمیدن که مردم کردستان با یک اطلاعیه احزاب کردستان ایران تمام کردستان رو قفل کردن و همه مغازه هاشون رو
قفل کردند و به خونه برگشتند و اعتصاب کلی کردند یا با یک فراخوان همه به کف خیابون ها اومدن، اینو اثبات میکنه که مبارزه ما در واقع بر اساس کمک خارجی نبوده و اگه ما بخوایم رژیم رو تغییر بدیم، هیچ حکومتی از خارج نمیاد به ما کمک کنه که این رژیم رو تغییر بدیم، چون همه حکومت ها و همه کشورهای چه توسعه یافته چه در حال توسعه همشون به فکر منافع خودشونن. یک شعری داریم میگه کس نخارد پشت من جز انگشت شست من. در واقع این خیلی با این مسئله همخوانی داره، چون همونطور که گفتم مبارزه ما بر اساس قول گرفتن از هیچ قدرتی نبوده و 47 ساله در مبارزه هستیم و همیشه کردستان به این رژیم نگفته و در این نگفتنم پایفشاری کرده. در مورد جنگ 40 روزم اگه بخوام در این مورد صحبتی داشته باشم، باید بهتون بگم این جنگ 40 روزه به ملیت ها و تمام مردم ایران، این 90 میلیون یا 95 میلیون نفری که الان مثل گروگان در چنگال دشخیمان رژیم آخوندی هستن، بهشون خیلی کمک کرد. همین که خامنه ای میگفت جنگ نخواهد شد و مذاکره نخواهیم کرد، در حملات اول خامنه ای و تقریبا نزدیک 200 نفر از سران این رژیم به هلاکت رسیدن و بعد اینم گفت مذاکره نخواهیم کرد. الان که در واقع خیلی هم مستقیم هم غیر مستقیم در حال مذاکره است با این رژیم. این حملات اخیر روند انقلاب ملیت‌های ایرانو میتونم بگم سریعتر میکنه، چون الان اون رأس هرمه موجود نیست. رژیم در درون خودش دچار شکاف‌های عمیقی شده. قبلا یک نفری بود در رأس که می اومد یه فرمانی میداد و همه اطاعت میکردن. الان خودشون در داخل خودشون به چندین دسته تقسیم شدن. یعنی باید بگم ادعیشون میگن، اون افراطی هاشون میگن مذاکره نمی کنیم، قالیباف و یه سری دیگه دارن مذاکره میکنن، سپاه پاسداران ساز خودشو میزنه. این فروپاشی و این شکاف درون سازمانی خودشون روند انقلاب مردم رو سریعتر میکنه. یعنی الان فشارهای اقتصادی، همون محاصره تنگه هرمز و انباشته شدن نفت رژیم، همه اینا شرایطی رو ایجاد کرده که رژیم دیگه نمیتونه، توان اینو نداره که هم حقوق بگیرای خودشو در واقع ساکت کنه با پول، هم نمیتونه مثل قبلا سرمایه گذاری یا ثروت ملی مردم ایرانو رو میلیشیاها بکنه و کلا قدرتش یعنی تضعیف شده. تضعیف نه بگیم 50-50، خیلی بیشتر از این تضعیف شده و همین سبب شده که یعنی میتونه سبب بشه که مردم بتونن روند انقلابشون رو سریعتر کنن و سریعتر از پس براندازی این رژیم جنایتکار بر بیان. بله، به هر حال من با شما موافقم اینکه این رژیم ضعیف شده و به هر حال اگر حتی جنگ هم نشده بود، اگر حتی به اصطلاح هیچ واقعی خارجی وجود نداشت، مردم ناراضی‌اند و این حکومت رو نمیخوان. وقتی که حکومت از مردم نباشه، همونطوری که یعنی هر روز میشنویم توی خبرهای ایرانی که مردم یعنی خودشون نماینده مردم معرفی میکنن، چون میفهمن که نماینده مردم نیستند، چون مردم نمیخوانش حتما از بین میره و شکی در این نیست دیگه. حالا دیر و زود داره، سوخت و سوز نداره. اما در مورد اینکه آیا واقعا یک آلترناتیو هست یا نیست، خیلی ها ادعا میکنن. مثلا آقای رضا پهلوی ادعا میکنه که مثلا تنها آلترناتیو سازمان مجاهدین خلق
ادعا میکنن. خب یه مقاومتی ملی شکل گرفته، احزاب ملیتی، احزاب کرد، احزاب بلوچ، احزاب عرب موجود هستند، جمهوری خواه موجود هستند، حالا اصلاح طلب ها یا ریز شیعه ها موجود هستند. در مورد اینا یه توضیح مختصر برای ما بدید از نظر حزب خبات و از نظر ائتلاف کردستانی. این آلترناتیو چطور خواهد بود؟ بفرمایید. همونطور که واقف هستید، سازمان خبات کردستان ایران با سازمان مجاهدین خلق ایران همپیمانی دارن و به نظر من شما فرمودید خیلی ادعا دارن. بله، در مورد طرفدارای پهلوی میتونیم اینو بگیم، در مورد اصلاح طلبا میتونیم اینو بگیم. در واقع سازمان خبات شعار اصلیش براندازی رژیمه و هر گونه مذاکره یا تغییر در خود نظام رو رد میکنه و حتما بر این پایه‌فشاری میکنه که رژیم باید سرنگون بشه. در واقع به نسبت سازمان مجاهدین خلق ایران هم باید بهتون بگم که سازمان مجاهدین خلق ایران الان تنها سازمان یافته‌ایه که به عنوان یک سازمان سراسری در حال مبارزه با این رژیمه و در طول این 47 سال همه جهان و به ویژه مردم ایران میدونن که به اندازه کافی قربانی داده برای ضدیت این رژیم. یعنی در واقع ما به عنوان سازمان خبات کردستان ایران سازمان مجاهدین خلق رو به عنوان آلترناتیوی مشروع میپسندیم و اینکه جدیداً هم خودتون همتون شاهدید، همه دنیا اینو دیدن، طرفدارای پهلوی چگونه با مردم کردستان یا با مردم بلوچستان یا با مردم آذربایجان برخورد میکنن. اما در برنامه 10 ماده‌ای خانم مریم رجوی تأکید بر خودمختاری برای تمامی ملیت‌های ایران به ویژه مردم کردستان موجوده و در تظاهرات و در گرد همایی‌هایی که در خارج از ایران انجام میشه، مردم کردستان، مردم بلوچستان، مردم آذربایجان با طرفدارای سازمان مجاهدین همه با هم جمع میشن و نارضایتی‌های خودشون رو به جهانیان نشون میدن. در واقع من میخوام اینو بگم، به سازمان خبات معتقده یعنی الان که با سازمان مجاهدین خلق ایران همپیمانی داره، این همپیمانی بر اساس احقاق حقوق ملت کرده. احقاق حقوق ملت کرد یعنی زمانی که این رژیم حالا انشالله هر چه زودتر نابود بشه و اونا اگر به واسطه انتخابات و رأی مردم اومدن و قدرت رو در دست گرفتن، یکی از شروط خیلی مهم سازمان خبات اینه که حق تعیین سرنوشت برای مردم کردستان و همچنین حق خودمختاری برای مردم کردستان حتما باید در نظر گرفته بشه. این مورد خودمختاری البته از اول انقلاب این مسئله برای کردستان مطرح بوده، اما به هر حال سیاست بین المللی و سیاست جهانی و سیاست منطقه‌ای و همه اینا در حال تغییر هستند و این مسئله خودمختاری حالا بیشتر به فدرالی اسم برده میشه. فرق این دوتا رو برای ما بگید و این که چرا، من یه سوال دارم در مورد مجاهدین خلق، چرا این مسئله خودمختاری، خب این یک حسنه که مجاهدین خلق از همون اول انقلاب مسئله خودمختاری رو برای کرد میگفتن، ولی چرا مثلا حالا مسئله فدرالی رو مطرح نمی‌کنن؟ هی دوباره روی این مسئله میگن و من انتقادی که میخوام بگیرم اینه که مجاهدین خلق چرا مسائلشون رو بروز نمی‌کنند؟ حالا این دو تا مسئله رو توضیح بدید. بفرمایید. من در واقع سوال شما رو متوجه نشدم. یعنی منظورتون اینه که یه دو سواله. یکیش این که بله، یعنی اینکه چرا مسئله فدرالی رو مطرح نمی‌کنند؟ ببینید، همه ما میدونیم که ایران ملیت‌های مختلفی داره
یعنی مثل الان عراق نیست که کرد و عرب ملیت‌های مهم و اکثریت باشن. ایران ملیت‌های مختلفی داره، عرب داره، بلوچ داره، ترک داره، کرد داره. همین امر باعث میشه که من در واقع نمیخوام به جای اونا جواب بدم، این نظر شخصی بنده هستش. همین امر باعث میشه که وقتی مثلا ما به این فکر کنیم که رژیم رفته و سرنگون شده، مسئله خودمختاری، یعنی از ابتدا اگه خودمختاری باشه مردم بتونن این تجربه رو داشته باشن، تجربه حکومترانی در مناطق خودشون رو داشته باشن و بعد اون اگه مثلا چند سالی گذشت، چند صباحی گذشت، مسئله فدرالیسم هم میتونه مشخص بشه. اما دلیل این که سازمان خبات چرا خودمختاری رو مطرح میکنه برای ما، من جواب اینو میتونم قاطعانه بدم چون از سیاست‌های خودمون آگاه هستم. برای ما این مسئله خیلی مهمه که ابتدا از خودمختاری شروع بشه تا تجربه حکمرانی رو داشته باشیم. بعد اون اگه از هر کردی بپرسی مسئله استقلال رو بیشتر از همه دوست داره، بیشتر از همه. ولی اگه ما از پله اول بخوایم بریم پله دهم، امکان داره دوچار اشتباهاتی بشیم. برای سازمان خبات که خدمتتون عرض کردم، مسئله خودمختاری برای این الان مطرحه که تجربه حکمرانی رو داشته باشه، بتونه تجارب کسب کنه و کم کم بعد اون اگر شرایط مناسب بود مسئله به فدرالیسم هم کشیده بشه. درسته. این مسئله منطقه‌ای، یعنی بگیم اقلیمی. حالا دوباره برگردیم به مرکزی. ما در مسئله مرکزگرایی و عدم تمرکز، عدم تمرکز همین خودمختاری، همین فدرالی و حقوق به ملیت دادن ها داخلش هست. مرکزگرایی هم این که باید قدرت دست فقط مرکز باشه، دست فارس و شیعه اثناعشری باشه و همونی که میبینیم در این حکومت و در حکومت پهلوی. و چیزی که در همین بیانیه رضا پهلوی اومده بود که دفترچه اضطرار که باید به اصطلاح یه حالتی مرکزگرایی داده بود و کل ملیت ها هم به همین خاطر کلا ازش دور شدند. این یه مسئله. و مسئله دوم این که ایشون شاید بخواد ادعا کنه که لیبرال یا دموکراسی میخواد، اما ماهیت شاهنشاهی که تعریف میکنه برای کشورهایی که حالا فرمالیت از شاهنشاهیشون با اون چیزی که ادعا میکنه در دفترچه اضطرار یکی نیستند. حالا این توضیح برای این دادم که این سوال رو از شما بپرسم. ایران آینده باید همه ایرانیان موجود باشن. ما نمیتونیم هیچ یک از ایرانیان را در ایران آینده حذف کنیم. خب این چیز مسلمیه. اما چطوری؟ آیا واقعا میشه که همه ایرانی ها با وجود این همه تضاد بتونن با هم دیگه باشن؟ آیا میتونن یکم از ادعاهاشون رو بیارن پایین و در یک حد وسطی با هم دیگه یک دولتی به وجود بیارن و بعداً بتونن بدون جنگ، بدون دردسر با هم دیگه زندگی کنن و بدون دیکتاتور؟ این سوال من. بفرمایید. 100% میتونن. به نظر من میتونن. در این شرایط، در این بازه زمانی، تنها چیزی که خیلی خیلی مهمه اتحاد و همدلی تمام ملیت‌های ایرانه. در مورد رضا پهلوی در بحث اولم میخوام اینو، یعنی پاسخ اولم میخوام این باشه: رضا پهلوی دیکتاتوری بیش نیست. تا الانش هم برای کارهایی که پدر و پدر بزرگش انجام دادن در حق مردم ایران و ملیت‌های ایران هنوز معذرت خواهی نکرده و اعتراف نکرده که اینا جنایت بودن. هنوزم پافشاری میکنه که کارهای خوبی انجام دادن. در واقع اون دفترچه که برای خودش تنظیمم کرده، اون دفترچه‌ش هم همونطوری که شما فرمودید، یعنی کلاً مسئله لیبرالیسم یا دموکرات بودنش رو رد میکنه، چون
در قرن 21 و در عصر تکنولوژی شما نمیتونی انتظار اینو داشته باشی در کشوری آگاه که فرهنگی غنی داره، تمام ملیت‌هاش مردم اصیل و ملیت‌های از لحاظ فرهنگی، از لحاظ سواد، از لحاظ هر چیزی بسیار غنی و پیشرفته هستن مردمش. نمیتونی بیای بگی من یه نفر میخوام قدرت رو در دست بگیرم. امروز جهانیه که باید از تک نفری ها هم، یعنی نه تنها ملیت ها، از یک نفر هم نظرخواهی بشه و اون نظر مورد احترام قرار بگیره. در این مورد هم رضا پهلوی که به نظر شخص بنده شده چی میگن بهش، یعنی اسپانسر یا ضمانتنامه رژیم آخوندی، اگه هر دفعه اون نیاد چند تا از این حرفاشو نزنه و انقلاب مردم رو به بیراهه نکشونه، من مطمئن بودم این انقلاب هایی که همونطوری که عرض کردم در دهه اخیر چندین انقلاب بزرگ یعنی این انقلاب ها صداش تا کل جهان رو گرفت و همه مردم جهان آگاه بودن که مردم ایران این رژیم رو نمیخوان. این انقلاب مردم رو به بیراهه کشید. کلا اون با این حرفاش شده ضمانتنامه کتبی موندن آخوندها، چون مردم میترسن. آیا اگه من نمیگم طرفدار نداره، میشه از این 95 میلیون نفر 10 میلیون طرفدارش باشن، اما بقیه چی؟ بقیه همه میترسن ما این دیکتاتوری رو برانداز کنیم به اون دیکتاتوری وحشتناک زمان شاه برمیگردیم. این از این. مسئله دیگه هم که این هم رژیم آخوندی و هم طرفداران پهلوی خیلی روش پافشاری میکنن، مسئله تجزیه طلبی و جداخواهی ملیت ها، به ویژه ملت کرد و ملت بلوچه. در واقع این کلاهبرداری خود هر دو تا این جناح ها هستن، هم جناح جمهوری اسلامی هم جناح پهلوی. با این کلاهبرداری بزرگ و ترسوندن مردم از اینکه اگر ما بریم ایران تکه تکه میشه، یا ایران تجزیه میکنن، یا این دیکتاتوریای سابق برمیگردن، باعث شده بهشون کمک کنه. این مسائل تمامشون دست در دست هم دادن و علل خصوص رضا پهلوی با به بیراه کشیدن انقلاب‌های مردم ایران سبب شده که طول عمر این رژیم بیشتر بشه. در مورد اینکه آیا میتونن یکم خواسته هاشون رو بیارن پایین یا اینکه با هم متحد باشن، بله ما دیدیم در انقلاب ژینا در شهر قهرمان پرور سقز که مردم اومدن کف خیابون، بعد بقیه شهرهای کردستان اومدن، مردم در تهران داد میزدن از کردستان تا تهران جانم فدای ایران. مردم به خاطر ژینا اومدن کف خیابون، به خاطر دختر کردی که به بهانه بدحجابی در واقع 2 تار از موهاش بیرون بود. همین الانش هم داریم میبینیم برای تبلیغات رسانه‌ای خودشون زنانی رو آوردن کف خیابون که نه حجاب دارن، نه مشخص میشه اصلا چی هستن. با کمال احترام به جایگاه زنان میهنم باید بگم اونایی رو که آوردن دارن باش تبلیغات میکنن. یه زنی رو آورده بودن داشت به سلامتی مجتبی خامنه‌ای تو خیابون مشروب میخورد. اینا همه نشون دهنده ترس رژیم از ملیت‌های ایران و از اتحاد اوناست. این توضیحاتو به خاطر این دادم با این اسپانسر کردن این تبلیغات اونا میخوان مانع اتحاد ملیت‌های ایران بشن که در واقع موفق نشدن و نتونستن. همونطور که میدونید چندین بیانیه از احزاب مختلف کردستان برای جمعه خونین بلوچستان، برای شما، برای اعدام‌های شهرهای مختلف ایران از طرف احزاب کردستان و به ویژه سازمان خواص کردستان ایران بیاننامه هایی صادر شد. این یعنی اینکه مردم ایران همدیگر رو دوست دارن، مردم ایران میتونن با هم اتحاد داشته باشن، اما چطور؟ در سایه حکومتی دموکراتیک، حکومتی که حق همه ملیت های ایرانو بده و دیگه اون مرکزگرایی در واقع وجود نداشته باشه. و همونطور که گفتم در کشورهای پیشرفته الان
حتی اظهار نظر از تک نفری هم میگیرن، چه برسه به اپوزیسیون. در واقع اپوزیسیون کار اصلیش اینه که در مقابل حکومت قرار بگیره و مانع از بیروی‌ها و کارهای بگیم بیش از، یعنی کارهایی که فکر کنن که به ضرر مردم، مانع این کارها بشه. کاری به این نظامی که الان موجوده ندارم که هر کسی که مخالفش باشه رو سرکوب میکنه، ولی اپوزیسیون در همه کشورهای توسعه یافته و پیشرفته کارش کمک کردن به دولت بهتره، نه اینکه سرکوب بشه. درست. دقیقاً. بسیار از توضیحاتتون سپاسگزارم خانم افسانه رحیمی، عضو سازمان خبات کردستان. 5 دقیقه آخر رو در خدمت آقای حسین بر هستیم. متاسفانه دیر تشریف آوردند و مشکلی پیش اومد، ولی در همین 5 دقیقه میخوام اگر آماده باشند این سوال رو به صورت خلاصه ازشون بپرسم و در 3-4 دقیقه برای ما توضیح بدن این ائتلافی که در بلوچستان صورت گرفته. به هر حال ائتلاف کردستان مشهور شد همون چند ماه قبل و بسیار امید به مردم کردستان و مردم ایران داد. حالا این ائتلافی که از بلوچستان به ما رسیده، خبرش به ما رسیده، یه توضیح مختصری در این مورد به ما بدید چون وقت برنامه زیاد نیست. اگر آمده هستم اتاق فرمان. بله، سلام و تشکر میکنم از دعوتتون. متاسفم که این اشکال فنی پیش آمد. بله، سازمان ها و شخصیت های بلوچستان یک ائتلاف بزرگ تشکیل دادند و در این ائتلاف تصمیم گرفتند که بنا به ضرورت زمان و اون چه ملت ایران و اون چه ملت های ایران میخواهند این است که یک ائتلاف بزرگ در سطح ایران تشکیل بشه و لاجرم همونطور که کردها، عربها، ترکها ائتلاف تشکیل دادند، ما هم این ائتلاف رو تشکیل دادیم و امروز هم در کلاب هاوس درباره‌اش صحبت می‌کنیم. بنابراین ما آمادگی این رو داریم و می‌دانیم که مردم بلوچستان شدیداً خواستار این بودند که این ائتلاف تشکیل بشه. این ائتلاف هم مورد استقبال بسیاری از گروه‌ها و شخصیت‌ها قرار گرفت. در داخل بلوچستان بسیار مورد احترام قرار گرفت، همینطور در سطح ایران. بنابراین خوشبختانه همانطور که بقیه ملت‌های ایران ائتلاف تشکیل دادند، بلوچ‌ها هم این ائتلاف رو تشکیل دادند و امیدواریم که در یک مرحله همگی بتوانیم در یک ائتلاف بزرگ یک آلترناتیوی رو تشکیل بدیم که شامل همه ملت‌ها و مردمان ایران باشه و در اونجا هم ما ذکر کردیم که یک نظام فدرال یا نظامی که حقوق حقه مردمان بلوچستان رو بر اساس مشروع جهانی حقوق بشر به رسمیت بشناسه. بنابراین این در حال آماده شدن هست و امیدوارم که از هفته آینده رسما فعالیت رو شروع بکنیم. بسیار عالی. در 1-2 دقیقه چند تا از احزابی که در این ائتلاف وجود دارند و برای ما اسم ببرید و همچنین یه توضیح مختصر در مورد مردم بلوچ، ملیت بلوچ و اینکه جمعیتشون در چه جایی قرار دارن. به هر حال متاسفانه حکومت سبب شده که بسیاری از مردم به این مسائل زیاد توجه نداشته باشن. بفرمایید. بله، ببینید بلوچ‌ها در 5 استان کشور تقسیم شدند، مثل کردها هم در خراسان، در کرمان، در خود سیستان و بلوچستان و در هرمزگان و در گلستان. کل جمعیتشون حدود 6 میلیون نفر میشه اونهایی که در ایرانند و 70 میلیون نفر در سطح منطقه و همگی هم شدیداً دنبال این هستند که این رژیم رو تغییر بدن و این تبعیض‌ها برطرف بشه و همینطور بتوانند به عنوان بخشی از نیروهای تغییر در سر تا سر ایران عمل بکنند. بنابراین همراه با کردها و بقیه ملیت‌های ایران آمادگی کامل دارند که هر کاری که لازمه برای تغییر انجام بشه اونها هم مشارکت داشته باشند.
توکل به خدا. به هر حال دوست داشتیم بیشتر در خدمتتون باشیم، متاسفانه امروز سعادت نشد. در برنامه‌های آینده میتونیم بیشتر در خدمتتون باشیم و این مسئله رو ادامه بدیم. بسیار از شما هم سپاسگزارم و از خانم افسانه رحیمی دوباره تشکر میکنم که تشریف آوردید به برنامه خودتون. وقت برنامه هم تموم شده، اما فقط میخوام اینو تأکید بکنم که تعیین سرنوشت مردم و فقط خود مردم انجام میدن و مردم هم وقتی میتونن که به همدیگه احترام بذارن، وجود همدیگر رو قبول بکنند، اینکه ما همه موجود هستیم، همه ملیت ها در ایران موجودند و این تنوع زیبایی ایرانه، به شرطی که شهروند باشه، شهروند درجه اول و دوم و سوم نداشته باشیم. همه فارس و بلوچ و کرد و سنی و شیعه و بقیه همه شهروند هستیم و تمام. تا هفته آینده همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدارتون.